پرسشگری کافی نیست، تبیین هم باید کرد، بیان هم باید کرد. سخنرانان، اهل منبر، صدا و سیما، رسانه باید برای مردم ابعاد مظلومیت مردم فلسطین رو توضیح بدن. آقا این از کجا شروع شده؟ کی این کشور غصب شده؟ به چه دلیلی مردم امروز طوفان الاقصی به پا میکنند؟ این کتابی که از فرمایشات رهبر عظیم و شأنمون منتشر شده به نام فلسطین که بسیار کتاب خوبی است، در 8 فصل. خب اینها از خطبه های نماز جمعه معظم الله که من دیدم یه جایی که اون خبیث نتانیاهوی ملعون که خدا انشاءالله زوالش رو بیاره، این کتاب رو در سازمان ملل دست گرفت و گفت این نقشه راه نابودی اسرائیل. این کتاب رو دست گرفت، گفت این نقشه نابودی اسرائیل. این کتاب خیلی وقتی چاپ شده، در 8 فصل، ریشه ها، عوامل، راهکار. جوونا اینا رو مطالعه کنید. امروز جای ظالم و مظلوم رو دارن عوض میکنن، این خیلی بده. قرآن میفرماید مظلوم بهش سبیلی نیست، انما السبیل علی الذین یظلمون. ظالم باید جواب بده. اینجا مرکز مقاومت است.